سلام دوستان. امروز میخوام نون محلی که توریستا خیلی ازش استقبال میکنن رو بهتون معرفی کنم. اول از همه بگم که این نون محلی در جاده زیارت و روستای زیارت گرگان پخته میشه و در ویدیوی قبلی در مورد جاده زیارت توضیح داده بودم. در ویدیوی آینده هم در مورد روستای تاریخی و ییلاقی زیارت توضیح خواهم داد. حالا بریم سراغ اصل داستان. ایران از معدود کشورهاییه که غذاهای محلی متنوعی داره و در هر شهر و کشوری که سفر کنید با فرهنگ‌ها، آداب و رسوم، غذاهای خاص محلی آشنا میشید و طعم‌های مختلفی رو خواهید چشید. اینا چیه درست میکنی؟ پیراشکی. داخلش چه چیزایی داره؟ مرغ، سویا، سیب‌زمینی، هویج. به به. روستای زیارت هم به نان محلی خوشمزه‌اش معروفه. برای طبخ نون محلی زنان همسایه به کمک همدیگه میان که نشان از فرهنگ کمک و همکاری در بین مردم این روستاست. توی این ویدیو مراحل پخت نان رو با هم میبینیم. باید 10-15 تا از این چنگالا بزنیم، محکم بزنیم تا به زیرش برسیم. این چنگالا رو میزنیم باعث چی میشه؟ روی اینا چیزی هم میزنیم بعدش؟ آها، روش رو روغن کنجدی میزنیم؟ اینی که الان میزنیم میشه توضیح بدی توش چیا داره؟ این کنجده. کنجد با روغن؟ این کنجد با سیادانه. کنجد سیادانه. آره، داخل نون روغنی میزنیم. آها، مرسی. مواد داخل پیراشکی چیه؟ باش، هویج، سیب‌زمینی، فلفل، بالو، ادویه، نمک، پیاز.
سبوسی نداری نه؟ سبوسی نه. این نمیاد نه؟ سبوسی دیگه کسی تقاضا نداره. ماده اکبر درست میکرد علالدین ما قبلا درست می‌کردیم. جمع کرده کم ببرن دیگه. علالدین درست میکرد این چیه روش میزنی؟ روغن مایه بزنی که این رنگیه مثل براق روغن مایه روش خوش میشه؟ براق آره آره میذارین تو گرم بمونه؟ آره دیگه این هم خمیره به اندازه متوسطی خیلی هم کوچیکی نبوده برای قتل ما؟ قتلمه توی روغن قتلمه آها توی روغن سرخ آره میکنی؟ توی روغن سرخ میشه سرخ بشه روش یه خورده شکر می‌ریزیم شکرشو کی میزنین روش؟ بعد ذوق میشه مثل کارامل طور میشه. دوستای عزیزم اگر ویدیو رو دوست داشتین لطفاً لایک کنید چون باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو ببینن و همچنین برای همسفر شدن با من لطفاً کانال من رو سابسکرایب کنید. تو برشته شد؟ نه میشه. اینم شکر. مرسی.